این دستو خوشمزه تر و به صرفه تر از پیتزاست و بدون برز دادن توی تابه درست میشه. با اکوکوک همراه باشید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. 2 عدد تخم مرغ رو داخل یک کاسه بشکنید. با همزن دستی هم بزنید. یک و نیم پیمانه شیر ولرم، 1 و نیم پیمانه آب ولرم، 1 قاشق غذاخوری شکر، 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق غذاخوری خمیر مایه بریزید و هم بزنید. سه و نیم پیمانه آرد سفید اضافه و مخلوط کنید تا یک دست بشه. روشو با سلفون بپوشونید و نیم ساعت استراحت بدید. سر و ته 3 عدد کدو رو بزنید. از وسط نصف کنید. بعد به این صورت حلقه‌ای خرد کنید. داخل یک کاسه بریزید. یک قاشق غذاخوری نمک اضافه و مخلوط کنید. بیست دقیقه بذارید کنار بمونه. 1 عدد فلفل دلمه قرمز رو از وسط برش بدید. داخلش رو تمیز کنید. بعد نگینی ریز خرد کنید. یک عدد پیاز رو هم نگینی خرد کنید. چند شاخه پیازچه رو خرد کنید. یک دسته جعفری رو خرد کنید. یک عدد سیب زمینی رو رنده کنید. خمیر رو باز کنید. یکم هم بزنید. نصف پیمانه پنیر پیتزا بریزید. آب کدوها رو بگیرید و به خمیر اضافه کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد.
بقیه سبزیجات خرد شده رو هم اضافه و مخلوط کنید. داخل تابه روغن بریزید. وقتی داغ شد 2 ملاقه از مواد بریزید و یکم پخشش کنید. یه طرفش که خودشو گرفت و برشته شد برگردونید، اجازه بدید تا طرف دیگرش هم برشته بشه. بعد از تابه خارج کنید. همه رو به همین ترتیب درست کنید. برش بزنید و از بافت معرکش لذت ببرید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.